خستبار خستگانم، حال روزم خوب نیست. بیقرارت می شوم، در قلب تو آشوب نیست. تا به کی صبر و صبوری، تا چه وقت انتظار؟ من دل آشفته دارم، نام من ایوب نیست. رفتی و قلب مرا با خود به یغما برده ای، هیچ کس دیگر خریدار من ایوب نیست. رو به تو کردم خدایا، مستجابم میکنی. خوب میدانی جواب عاشقان سرکوب نیست. استجابت از در و دیوار عرشت میچکد، غیر از این باشد برای عرش تو مطلوب نیست. عرش تو مطلوب نیست.